کبابی دار از تازه بدم بالا ندا خواهم دو سنگی تریپ سلام بفرمایید مشتری رو هوا میگیرم
And now shake with them, it's fun. میگم چه امپراتوری از این مجلسه‌ای این باعث میشه برعکس کار سنتی که روی بندن باشه گرفتیم اون چه دستی همچون درد نگیریم بچه ها فقط حلقه هاشون رو میذارید زیرشون این معبده چنده؟ 50 خیلی کنده نه چند دارم اونم بود 750 دوره 400 یه قیمت یکیش گفته الان دارید با کمپوت من معامله می‌کنید یه چیزی دارم این کاست دیگه پوش شده مونده سایفنی داره؟ همه کار کنم هر سازی خاصی بکنم
خودش برد؟ از شما میخوام بگیرم؟ نه سمیه هم خدا وکیلی آره شورم داریم Thank you.